لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. امشب یکی از شبهای استثنایی در ماه مبارک رمضان هست. شب 29 شبی است که هم در آن احتمال لیلة القدر هم زیاده و در حدیث شریف همانطور که 27 و 25 و 23 آمده، 21 آمده، 29 هم آمده هست که از شبهای محتمل لیلة القدر، شبهای تاک در عشره اخیر محتمل لیلة القدر و فرمودند که در عشره اخیر کل شبها را آن حضرت بیدار بوده و فرزندان خود و خانواده را هم بیدار میکردند که عبادت کنند و آن حضرت در این عشره خیلی اجتهاد میکردند و میکوشیدند در عبادت و بندگی. و بعد این شب آخر ماه مبارک رمضان شب ثواب هست. بالاخره وقتی که کارگر کارش را تمام میکنه و هر انسان عملش را به پایان میرساند، وقت اجر و وقت ثواب هست که ثواب به او عطا می شود و عنایت می شود. و در این شب الله ثواب روزهای ماه رمضان را و نمازها و زکاتها و خیریه و خیرات و صدقات و ثواب نیکی ها را خواهد داد. از این نظر این شب خیلی شب مهمه و شب بزرگه و در این شب همطور که در حدیث آمده عده کثیر و زیاد را الله تعالی از جهنم آزادی خواهد داد. و لحاظ عزیزان من، کسانی که آزادی گرفتن جلوتر که گرفتن، کسانی که نگرفتن، امشب آخری فرصته و آخری شب ماه رمضان هست و در رمضان کسانی را که الله عفو میکنند که بهترین فرصت هست این شب آخری شبه. و در حال در اینجا در زاهدان آخری ختمه امشب که همه ختمه معمولا تمام هست و امشب آخری ختمه که ختم مسجد مکی هست. و این دو تا حافظ خاندان شریکی خاندان، حافظ طیب، حافظ محمد طیب و حافظ عبدالعزیز، و که حافظ اونجا معتکفند و سفارش دادن که برایشون دعای خیر میشه، نتوانست بیاد اونجا، معتکفین ختمشون در مسجد بوده و تلاوتی که کرد حافظ عبدالعزیز بود. هر دو تا را دعا کنید و همه حافظان شهر را که زحمت کشیدن در طول ماه رمضان، قرآن تلاوت کردن و از استراحت و آرامش خودشون گرفتن برای اینکه قرآن حفظ کنن، آماده کنن. قرآن خواندن به پشت سر جمعیت باشه و بخونه سخت میشه برای انسان، خیلی باید حفظ بکنه تا بتوانه در جمعیت قرآن ادا بکنه. همه حافظان شهر، همه حافظانی که همه جا خواندن، دعا کنید که الله تعالی حافظان توفیق عمل بده و توفیق بده که حافظ کل قرآن
سال 12 ماه باشند و همیشه قرآن است توی نماز در رمضان و غیر نماز رمضان بخونند در نمازهای نافله و قرآن سرمایه عظیمی و سرمایه بزرگ است. عزیزان این دنیایی که ما در آن زندگی میکنیم یک نمایشگاهی این دنیا از نعمت هاست. سبحان الله، الله رب العزت این دنیا را پر از نعمت کرده است. وجود خود شما، وجود خود انسان نعمت عظیمی و در همین وجود ما چقدر نعمت موجوده. نعمت چشم بگیم، نعمت زبان بگیم، نعمت عقل بگیم، نعمت گوش بگیم، نعمت قیافه و قدی که الله به انسان داده و قد و قامت زیبا که الله می فرماید انسان به زیباترین شکل پیدا کرده و همه این ستارگان، ماه، خورشید و این نعمت ها، شب روز، این نعمت هایی که اینجا این منازل، این شهر، این برق، کدوم نعمت را میخواهیم از این نعمت های دنیا حساب بکنیم؟ باغ است و درخت است و دریا و کوه و همه این منظره های از نعمت های پروردگاران. کاش که جهانیان این نعمت ها را اینا را نگاه کنند، به عنوان نعمت نگاه کنند و نعمتی که خدا داده اینها را، عطای خدا و بذل و جود پروردگاران و این نمایشگاه در واقع رحمت خدایه، فضل الله تعالی که ببین چقدر فضل کرده، چقدر رحمت کرده و این همه نعمت ها را پیدا کرده تا جایی که چشم کار میکنه، تا جایی که عقل میتونه تصور کنه انسان، تا جایی که گوش میتونه بشنود و دیگران تعریف کنند و بخوانند، همه نعمت. و جنها را و انسانها را در سوره الرحمن الله خطاب میکنه که فبأی آلاء ربکما تکذبان، ای جنها و انسانها به کدام نعمت پروردگار شما انکار میکنید؟ آیا میشه این همه نعمت مگر نعمت یکی دوتان، مگر نعمت 100 تا و 1000 تان، مگر نعمت در حد 1,100,000 میلیونن؟ نعمت از شمارش ما بیشترن. خود قرآن می فرماید و این تعدوا نعمت الله لا تحصوها، اگر نعمتای الله را بشمارید حساب نمیشن. و لہذا این همه نعمتهای مادی، نعمتهای دنیوی نعمتن، ولی عزیزان من هیچ نعمت در برابر نعمت دین نیست. دین بالاترین نعمت و بزرگترین ثروت و سرمایه است و دین نعمتی است که هم در دنیا انسان را به رستگاری میرسانه و هم در آخرت رستگار میکنه. و هیچ نعمت را از این نعمت ها الله به اندازه دین دوست نداره. محبوب ترین نعمت نزد الله و با ارزش ترین نعمت نزد الله تعالی نعمت دین، سرمایه دین هست. دین نعمت کلانه، نعمت بزرگ به دنیا که میرسه. الله میگه بارمندی کوچکیست، بارمندی کمیست. متاع الحیات دنیا و این بارمندی زندگی دنیا، بارمندی چند صباحه، چند روزه و بعد این تمام میشه و به پایان میرسه. اما وقت به دین میرسه الله میگه من احسانه من بر شماست، منت میگذاره الله تعالی، احسان میگذاره که به سوی شما دین فرستاده، آخری پیامبرش را فرستاده است و برای شما دین فرستاده و دین عنایت کرده است. دین محبوب ترین نعمت الله،
هر اندازه که شما دیندار باشید خدا شما را دوست میکنه. محبت خدا با انسانها بر اساس دینه، بر اساس ایمانه که دین عبارت از اعتقاد و ایمان قابل قبول، ایمان صحیح و درسته. دین عبارت از عمل کرد صحیح و درسته. دین نماز، دین روزه، دین زکات، دین حج، دین حقوق الله، دین حقوق مردم، حقوق ناس و مردم را رعایت کنید شما میشید دیندار. چرا که همانطور که قرآن به حقوق خدا توصیه میکنه، از خدا فرمان ببرید و دستورات خدا را عملی بکنید. قرآن توصیه میکنه که حق والدین رعایت کنید، حقوق مردم رعایت کنید، سر رحمی بکنید، حق همسایه را در نظر بگیرید، حق فقرا و مساکین و حقوق همه مردم دنیا را در نظر بگیرید. حق حیوانات، به حیوانات هم حق اگر انسان ظلم بکنه به جهنم میره. انسان به خاطر یک سگ در حدیث آمده، یک انسانی که کوتاهی در عمل داشت بر سگ ترحم کرد و سگ تشنه را آب داد و نجات داد. الله از او تشکر کرد و او را به بهشت برد. و یک زنی را که ظلم کرد بر گربه و گربه مسکین را بست و نگذاشت که آبی، طعامی، شکاری بره برای خود غذای تهیه بکنه، از گرسنگی مرد. زن فارسا بود، زن عابد بود. همین زن عابد الله به جهنم انداخت و همون گربه را بر سر او در جهنم مسلط کرد. و این صحنه را الله به رحمت للعالمین نشان داد. این در امتهای پیشین بود. این واقعه هر دو مال بنی اسرائیل. وقتی خدا به یک سگ نجات میده از جهنم و به یک گربه الله تعالی عابد را به جهنم میبره که باید به بهشت بره، اما بر حیوان ظلم کرده است. اگر بر انسان ظلم بکنه، اگر پا به گردن انسان بگذاره، اگر حق و حقوق انسان رضایه بکنه، جایگاهش کجا میشه که اشرف المخلوقات؟ اگر حق یتیم بخوره، اگر حق زنان بخوره، زن بخوره، اگر حق شوهر خورده بشه، اگر حقوق ناس حیف و محل بشه، او وقت این تکلیف او انسان چیه؟ اگر انسانی را بکشه، از بین ببره، و این چه اندازه سزا داره نزد الله تعالی خود از این حدیث مشخصه. من عرض می کرده که دین یک واژه و اصطلاح فراگیره و یک چیز خیلی وسیعه که تمام دستورات الله تعالی را و برنامه های دینی را شامل میشه. دین اسلام که یکی از این ادیان سماوی است، تمام برنامه‌اش دین اطلاق میشه. مثلا همه اینها دینم. دیندار کسی که به همه این احکام عمل بکنه. عزیزان، من این مطلب عرض می کردم که هیچ چیزی را الله به اندازه دین دوست نداره. این محبوب ترین برنامه، محبوب ترین شیء نزد الله دین. شما ببینید که محبوب ترین انسان انبیان و انبیا را الله برای تبلیغ دین فرستاده و انبیا را چقدر الله دوست داره. محبوب خدا و این انبیا را الله با چه القاب یاد میکنه، چقدر دوستانه یاد میکنه. و انبیا رسالتشون تبلیغ دینه و نشر دینه و رسوندن دین بوده است. پیام های دینی الله را به مردم برسانا. ابراهیم علیه السلام یکی از انبیای، ببینید که همه انبیا خون دل خوردن برای دین و بسیاری در راه دین به شهادت رسیدند و کشته شدند از جانب دشمنان.
ابراهیم علیه السلام الله در عراق مبعوث کرد و ابراهیم پدرش تقریبا یکی از رهبران مذهبی مردم عراق بود، آذر معروف بتراش که بت میتراشید و به مردم میداد و خیلی مدعی خدا بودن اینها بود. الله ابراهیم را در خانه آذر بتراش به دنیا آورد و ابراهیم با فطرت سالم بزرگ شد، تنفر پیدا کرد از بت پرستی، تنفر پیدا کرد از پرستش غیر خدا و آخر قرآن ذکر میکنه که او پدرش را نصیحت کرد و خطاب کرد یا ابت لم تعبدو ما لا یسمع ولا یبصر. ای پدر چرا عبادت میکنی معبودانی را که نه شنوایی دارند نه بینایی دارند، نمیشنوند از تو و نمیبینند تو را. و نصیحت کرد پدر، ای پدر گو علم الله به من داده، من فرزند تو هم، الله احسان کرده در خانواده تو، فرزند تو را الله علم داده، از جانب خود داده، علم من لدنیه، یعنی علمی که از جانب الله رسیده. وای پدر این علم ثابت میکنه، با علم مشخص میکنه که غیر از خدا دیگه معبود نیست و همه معبودان دیگر قابل پرستش نیستند و معبودان باطلان. و پدرش را گفت که پدر شیطان پرستش غیر خدا و عبادت غیر خدا پرستش شیطانه و شیطان عبادت نکن و گفت من میترسم که عذاب خدا تو را مس نکنه و تو به عذاب گرفتار نشی. پدر برانگیخته شد و موضع گرفت در مقابل ابراهیم، گفت اگر دست از این کار نکشی ابراهیم من تو را سنگسار میکنم. و ابراهیم ترک کن منا و ویل کن اینجا را و از جلو من دور باش. بسیار با قساوت قلب آذر با فرزند مهربانش که بچه لطف و زیبایی او را خطاب کرد تند و تیز شد و تهدید کرد که پسرم را ابراهیم را سنگسار میکنم. و چه تهدیدهایی را انبیا برای دین به جان خریدند، چه سختی هایی که ابراهیم وقتی که بالاخره قومش را هم خطاب میکنه ابراهیم به دین و قوم نصیحت میکنه و میفرماید چه چیزی شما عبادت میکنید و اونها میگن معبودانا که ما پدران ما عبادت کردن. ابراهیم شروع میکنه به نصیحت و در آخر الامر ابراهیم به خاطر دین عزیزان من، به خاطر اون رسالتی که الله داده بود ابراهیم به آتش رفتن و چقدر سخت بود، چقدر سخته به آتش، چگونه عذاب سختی است و مشکلاتش سخت. ابراهیم برای خدا به آتش میره، به خاطر دین به آتش میره و تحمل میکنه. دین چقدر مهمه و حیاتی است و ابراهیم را الله کمک میکنه، نصرت میکنه، یاری میکنه و آتش برای ابراهیم سرد و سالم میکنه. اما ابراهیم آخر هجرت میکنه از عراق به شام، سرزمین شام و تمام خویشاوندان همه میمانند جز خانوادهش حضرت سارا که او را همراهی میکنه و جز برادرزادهش حضرت لوط که او را همراهی میکنه. این هر دو مسلمان و این 3 مسلمان میشن و میه به سرزمین شام و مکه، حجاز و این مناطق ابراهیم همه گشته و الله توحید خدا را و دین خدا را تبلیغ کرده است. و الله ابراهیم چقدر محبوب داره، چقدر ابراهیم دوست داره که واتخذ الله ابراهیم خلیلا. میگه الله تعالی ابراهیم خلیل خود گرفت. و حضرت موسی علیه السلام
برای دین چه زحمت هایی را متحمل شد. 40 سال در مقابل فرعون ایستادگی کرد و فرعون به دین دعوت داد، فرعون به اینکه ظلم نکنه، این هم جز دینه، و بنی اسرائیل شکنجه نکنه، اونا را از حق و حقوقشان محروم نکنه، از حقوق عرفی محروم نکنه، از حق. به هر حال هر دنیا قانون داره و قانونی محروم نکنه. و اینها هم بندگان الله هم. چرا اینا را برده گرفتید؟ چرا اینا را از حق و حقوقشان محروم کردید؟ چرا از علم محرومشون کردید؟ چرا از موقعیت های دیگه محروم کردید؟ و لحاظا عزیزان من، حضرت موسی علیه السلام رسالت و مأموریتش هم مأموریت هدایت و دین و هم نجات بنی اسرائیل از ظلم و از بردگی و بندگی فرعون، از زیر دست و پاهای فرعون و فرعونی ها میخواهیم ملت بیچاره را نجات بده. والله این همین مأموریت، هر دو تا مأموریت داد. و حضرت موسی چه زحمت ها، چه رنج ها کشیدن. والله این رنج را چقدر دوست داره که بندگان صالح و انبیاء علیهم السلام و رحمت للعالمین. شما نگاه کنید که چه اندازه آن حضرت برای دین تلاش کرد. یک بار بیان حضرت پیشنهاد دادند که شما چرا بت‌های مردم بد و بیراه میگید، معبودان غیر خدا هستند، اینها را رد میکنید، شما اختلاف انداختید، شما فلان. گفتن اگر شما ازدواج میخواهید بکنید و مثلا بهترین زن و دختر مکه را به ازدواج شما در میآوریم، سرمایه میخواهد، هید انقدر جد میکنیم که از همه سرمایه داران سرمایه تو بالاتر بشه، و اگر سروری میخواهید و بزرگی، ما اهل مکه همه تو را سردار مکه میگردانیم. تو فرزند عبدالمطلبی، فرزند بزرگان مکهی، هاشمی، قریشی، نسب آن حضرت از نسبای عالی بود. و لحاظا گفتن شما چرا اختلاف میاندازید؟ چرا شما این راه را ادامه میدید؟ بیا هر موقعیتی که تو بخواهی ما به تو بدهیم، اما تو دست از این کار بکش. و یک بار به کنار غالبا ابو طالب بودند و آنجا نصیحت صحبت شدن حضرت فرمود که اگر ماه را در یک دست من بگذارید و خورشید را، روز را، خورشید را در دست دیگر من، معنای حدیث این میشه که همه دنیا در تصرف من قرار میگیره، من این را رویل نمی کنم. و یک جا فرمودن و این شاید جاهای مختلف باشه در حدیث که اگر فرمود سر من از تن من جدا باشه، من ویل کنی این را نیستم. و به هر حال دنبالم که دین بیاید، دین خدا بیاید، هدایت بیاید. و رحمت للعالمین چه رنجهایی را در مکه تحمل کردن، چه سختی را برداشت کردن، چه بیمهری خویشاوندان تحریم کردن 3 سال آن حضرت را، و خویشاوندان نزدیک آن حضرت را در شعر ابی طالب یک دره گفته با اینا نکشی معامله بکنه، نبا کسی نبا وصلت کنه نکاح، و اینها را قرارداد نوشتن. تمام قبایل عرب جمع شدن، قرارداد نوشتن توی مکه مکرمه آویزان کرد. و آن حضرت بعد از مدت گفت که قرارداد شما را موریانه خورده و نام خدا فقط باقی مانده است. برید نگاه کنید، وقتی رفتن تا این تمام این قرارداد موریانه از بین برده و نام خدا باقی است. قرارداد هم موریانه خورد و تمام شد. 3 سال در شیب ابی طالب محاصره بودند و بعد از 3 سال
بالاخره موریانه خورد این قرار دادا و لحظه شکست خورد این تحریم. چه سختی ها، چه زحمت ها خار جلوی پایان حضرت ریختن. با حضرت برخورد کردن بی رحمانه، کنار خانه کعبه انداختن چادری چیزی به گردنشون که مبارک خفه کنن و ابوبکر صدیق بلند شد و حول داد اونها را و دفاع کرد که مرد را شما می کشید که میگه رب من الله. و چه رنجهایی که زبان ذکر نمی کنه. انسان این واقعات تاریخی را بخونه، ظلمهایی که بر مسلمانان صدر اسلام شد، ظلمهایی که بر حضرت رسول صلی اللہ علیہ وسلم خون گریه کنه و این بیمهری، ظلم، اجحاف و آخر الامر آن حضرت صلی تصمیم گرفته که آن حضرت را به شهادت برسانند. الله دستور هجرت داد و اخراج کرده حضرت و صحابه را. یک هجرت به حبشه و یک آن حضرت در مکه بودن، هجرت دوم به سوی مدینه منوره که خود آن حضرت صحابه هجرت کرده. چه سختی ها در راه این هجرت صحابه کرام تحمل کرده، چه خون دل خوردن، چه خون جگر خوردن، چه مشکلات هایی را که تحمل کردن. شما تاریخ وقتی بررسی کنید، تاریخ اسلام، دین اسلام به آسانی نیامده. دین اسلام با استقبال مردم روبرو نشده، با مخالفت، با جنگ، با سختی و هجرت. آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم توی غار پناهنده شده و مشرکین همه راهها را بستن و بالاخره بعد از 3 روز که راه آزاد شدن و نخال کرده حضرت رفته. آن حضرت از غار ثور، کوه ثور پایین آمدن و صبحش به سمت مدینه از یک بیراه هجرت کردند. این همه مشکلات، این همه تهدیدها، این همه توهینها و اعانتها را همه تحمل کردن آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم برای که دین توی دنیا بیاید، امت تشکیل بشه، مسلمانان به وجود بیایند و مسلمانی جا بیفته و دین الله جا بیفته و قرآن عظیم الشان منتشر بشه، حکم خدا را برسانه و در مدینه منوره. چه سختی ها، دامنه احد شما که برید آنجا میبینید که سبحان الله چه اونجا صحنه که مسلمانان در طول زندگی که برای حج و عمره همیشه قافله جاریه، اجتماعی دامنه خدا آنجا که انسان میبینه خیال میکنه که امروز این تازه این جریان پیش آمده. این جریان مال 1000 خورده سال نیست. تازه حضرت حمزه اینجا شهید شده، تازه 70 نفر اینجا کشته شده، تازه اینجا یک معرکه رخ داده، معرکه و جنگ به خاطر دین بود. برای کشور کشایی آن حضرت به هیچ کسی درگیر نشده، برای ملک و مال و منافع جنگ نکردن صحابه کرام، بلکه تمام این جنگ‌ها که تحمیل شد برای از بین بردن اسلام و برای دفاع از اسلام، برای دفاع از دین. و دشمنان دین جنگیدن و مخالفان دین جنگیدن و چه رنجها را تحمل کردن. شما دامنه احد سبحان الله که احساس میشه که چه صحنه اینجا بوده است که رحمت خدا، بهترین بنده خدا دندانهای مبارک شهید میشن و دشمن حمله میکنه، سنگ پرت میکنه، میزنه و آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم بیهوش میافتاد و صحابه یکی بعد دیگری سینه را سفر میکنه و اطراف آن حضرت چندین نفر کشته میشه تا آن حضرت نجات بگیره و حفاظت کنه. و وقتی که شما او خندق برید، جبل سلو، مسجد فتح، او صحنه را
که لشکر 12-14,000 نفر از تمام قبایل عرب جمع‌آوری کردن. یهودیان همراهی کردن، هم یهودان مدینه با اونها همراه شدن، سازش کردن، در حالی که با حضرت عهد بسته بودن، هم پیمان بودن، عهد شکستن، هجوم آوردن که یک سره بکنن دیگه از اسلام خبری نباشه و از مدینه خبری نباشه و آن حضرت و مسلمانان را از بین ببرن. و اونجا چقدر مقاومت شد، چه مقاومتی که آن حضرت خندق بریدن صحابه و نان نبود، وقت سردی بود، زمستان بود، هوا سرد بود، لباس کافی نداشتن و غذا هم نبود و آن حضرت 2 سنگ به شکم بستن، صحابه سنگ به شکم می‌بستن که شکم خالی بود، کمرشون راست میشه و لحاظا غذا نبود و لباس نبود کافی و این خندق بریدن. چه رنجی را تحمل کردن. در این تاریخ شما این تاریخ اسلام بررسی کنید، فکر کنید که چه رنجی را آن حضرت صلی الله علیه وسلم تحمل کرده و چقدر مقاومت کردن، ایستادگی کردن، خندق بریدن. خیر او منطقه‌ای که او قسمتایی که دشمن استراتژی بود و خطر ورود دشمن بود و جلوشون را به خندق بستن، پشت خندق سنگر، خاکارم دور ریختن که اینا بار ندن این چاله را و نتوانن، نه اسب بتوانه بپره نه آدم بتوانه بپره، پایینم که بیاید بالا رفتنش مشکل میشه و لحاظا به این صورت پشت سنگر بستن و با تیر او زمانه دفاع کردن. و این چه سختی ها، جنگ احزاب 30 روز تمام مدینه را به محاصره گرفتن که از اینجا حمله بکنن از اونجا حمله بکنن و الله اونا را شکست داد و بعد طوفانی آخر آورد که تمام کاسه و کوزهشون شکست و اینها توشهشون هم تمام شده بود و لحاظا فرار کردن و ویل کردن، ناکام رفتن. و چه سختی حال ایران رومیان لشکر کشی کردن و آمدن به سرحد روم که به مدینه حمله بکنن و مدینه را یک سره از بین ببرن. رفتن رومی ها را تحریک کردن که این کار دیگه قبایل عرب نیست، این اسلام گسترش پیدا کرده، پا گرفته، جان گرفته و این کار شماست. شما بر قدرت زمانید، شما بزرگترین امپراتوری دنیا هستید، شما حمله بکنید. هرقل لشکر برداشت و به سرزمین شام آمد که از طریق تبوک به مدینه حمله بکنه و حضرت صحابه را اعلام عام کرد و آمادگی کردن و به تبوک 700 کیلومتر جلو رومی ها رفتن که رومی ها را آنجا با اونها درگیر بشه و جلوشون نگذارن مدینه می آید و رومی ها اونجا بالاخره شکست خوردن و نجنگیدن با مسلمان، عقب نشینی کردن. ایرانی ها لشکر کشی کردن و فیل ها را آوردن که با فیل اسلام از بین ببرند و مسلمانان دست و پاهای فیل له بشن و مسلمانان به آمدن به قسطنطنیه، به بخش قسطنطنیه میگن به این سرزمین مرزی ایران قادسیه و بالاخره جلوی این دشمن ها گرفته. چه سختی ها، شما تاریخ بررسی کنید، سیرت بخونید، ببینید چه مشکلات صحابه کرام در راه الله تحمل کردن. حضرت رسول چند از مشکلات تحمل کرد که دین اسلام دنیا را فرا گرفت و این روشنایی خدا، نور خدا منتشر شد و هدایت دنیا را فرا گرفت. امروز بسیار خیال میکنن که این دین اسلام همینطور به آسانی آمده و نه عزیزان من، اونها رنجها را تحمل کردن، اونها خون دل خوردن، اونها خون جگر خوردن. زنان مدینه بودن که یک زن در احد
4 نفرش را از دست داد، فرزندش را، شوهرش را، برادرش را و از دست داد و پسرش را از دست داد، پدر و فرزند و شوهر و برادر. و لحاظا اینها را یک زنی کشتند. وقتی آن حضرت دید، گفت بعد از دیدنی که آن حضرت سالمه، گفت هیچ غمی در دل من نیست. مادران و فرزندانشون را تشویق کرده که در راه الله قربانی بدن، به صحنه بیاید. پدران تشویق کردن، اولاد دادن، خون دادن، قربانی دادن، مال خرج کردن و از دین خدا دفاع کردن. مسلمان امروز خیال میکنه که این دین به همین آسانی، به همین سادگی آمده. کسی که آسان چیزی را میخره، مجانی به دستش میآید، اگر از دستش بره حسرت نمیخوره، دلش درد نمیکنه. ولی دل کسی درد میکنه که قربانی داده و زحمت کشیده. او رسول خدا صلی الله علیه و سلم، حبیب خدا، محبوب خدا، هم فرزندان خود و اهل بیت خودشون را فدا کردن در این راه و آسایش و آرامش اونها را و هم یاران خود صحابه کرام را. اما عزیزان، اونها زمان اونها امکان نداشت. ابوبکر صدیق گفتن که وقتی آن حضرت وفات کرد، گفتن که بسیاری از قبایل عرب از دین برگشتن و بالاخره شما این لشکری را که آن حضرت تشکیل داده برگردانید که اوضاع ممکنه دگرگون بشه و شرایط تغییر بخوره. ابوبکر و دین نقصان در دین پیدا بشه، ابوبکر گفت مگر امکان داره که ابوبکر زنده بشه و در زندگی ابوبکر در دین نقصان پیدا بشه؟ گفت که ممکن نیست. ابوبکر کجا خواهد بود که در دین نقصان پیدا بشه؟ ابوبکر حاضر با همه توانایی مقابله بکنه و بیسته، همانطور که رسول الله صلی الله علیه وسلم ایستادن و صحابه در کنار آن حضرت و دین نمیگذاره نقصان پیدا بشه. دین ناقص نشد. حیران شدن به جرأت ابوبکر و تمام خیزش ها را همه را فروکش دادن و بالاخره پرچم اسلام بالا ماند و اسلام به پیشروی خودش ادامه داد. فتنه های مثل مسیلمه کذاب و اسود انسی و غیره فتنه بلند شد. این فتنه ها را همه سرکوب کردن و عزیزان من نگذاشته که به دین ضربه وارد بشه. اما مسلمان امروز، من و شما تاریخمون را باید نگاه بکنیم که این دین با چه جان فشانیه، با چه قربانیه به دست من و شما افتاده است و من و شما این دین مجانی ارزان به دست من و شما آمده، به صورت ارث از مادران و پدران و آبا و اجداد منتقل شده. من و شما برای این دین نه مال دادیم و نه جان دادیم اونطور که باید بدیم که من و شما بدانیم که ارزش این دین چیه. ارزش دین از صحابه دانستن، ارزش دین حضرت رسول صلی الله علیه وسلم دانستن، برای دین آن حضرت گریه کردن، برای دین صحابه گریه کردن که امانات خدایه، این محبوب خدایه و این محبوب خدا به همه دنیا برسه. این بالاترین نعمت عظمایه و این نعمتی است که نگاه خدا را جلب میکنه و نظر خدا را جلب میکنه و خدا راضی میشه. و لحاظا عزیزان من امروز ببینید که این همه مشکلاتی که در امت پیدا شده، امروز مسلمانان در نماز چند از کوتاهی دارند، در احکام الهی چند از کوتاهی دارند، در پرداخت زکات افسوسه، در گرفتن روزت چه اندازه کوتاهی موجوده. و این کوتاهی ها را اونهایی که این کوتاهی من و شما که مرتکب میشیم
و دیگران که این کوتاهی را میبینه هیچ که دلسوزی نشان نمیده. این قضیه همین است. چقدر امروز توی جامعه اسلامی فساد آمده، چقدر امروز در جامعه اسلامی گناه آمده، چقدر حقوق خدا ضایع، چقدر حق الناس ضایع، چقدر شکایت مردم موجوده، چقدر خلاف، چقدر دروغ، چقدر ناجایز و منکرات و معاصی. و امروز سروران گرامی کسی که بشینه و گریه کنه، کسی که تلاش کنه، و مادرانی که در صدر اسلام زنان برای دین تلاش کردن و در همین جبهات احد زنان به پشتشون آب میکشیدن میآوردن، غذا درست میکردن، زخمی ها را دوا میکردن، پشت جبهه را زنان اداره میکردن. او زنان رفتن. امروز ابوبکر صدیق نیست، امروز عمر فاروق نیست، امروز علی مرتضی عثمان غنی نیست، امروز حسن و حسین در میان ما نیستند، امروز او صحابه کرام در میان ما نیستند که قربانی دادن، هجرت کردن، آواره شدن، در بدر شدن برای دین. جای افسوسه. چه چهره من و شما میتوانیم نشان بدیم روز قیامت به آن حضرت که دین آن حضرت در زمان من و شما با این چالش مواجهه. مسلمانان با این کوتاهی مواجهند و ضعف ایمان، ضعف عمل، پایبندی به قرآن نیست، پایبندی به احکام دین نیست. من و شما چه جوابی میدیم وقتی معصیت غلبه بکنه، گناه غلبه بکنه؟ اگر این گناه ها را ما اصلاح نکنیم، اگر این جامعه اصلاح نشه، روز به روز گناه ها بنده احساس خطر میکنه برای نسل آینده. نسل آینده این پیران، این بزرگان، این انسان های مسن که دین دارن، دین در بیان الحمدلله اینا تا یه حدی است، اگر اینها بمیرن چه میشه و نسل آینده چه میشه؟ جامعه باید برای نسل آینده دل بسوزه. این شما مساجد رو نگاه کنید، مسجدی که اطرافش 2000 نفر 3000 نفر جمعیت موجوده، برای نماز چند نفر توی مسجد هستند؟ صبح چه تعدادی توی شهر شما، شهر زاهدان نماز قضا میشه؟ کسی را من پرسیدم که اگر طلبه بودن، گفتن که اگر کسی بگه که توی شهر زاهدان نماز صبح چند نفر قضایه، چند درصد نماز میخوانند، چند درصد نمازشون قضاست؟ یکی گفت 70%، 30% نماز میخوانند، 70%. کس دیگری گفت، کس دیگری حرف زد. حقیقت اینه که هیچ کسی نمیدانه، خدا میدانه. اما صبح نماز قربانیه، نماز صبح که اینقدر تاکید شده در حدیث که نماز صبح دست ندید، نماز صبح بخونید، نماز عصر بخونید. من آب این چه اندازه نماز توی شهر مانند زاهدان که این همه مساجد، این همه آذان، این همه حافظان قرآن و مدارس دینی است، شما بگید که چند نفر نماز صبحشون قضاییه؟ 50% نماز میخوانن، 50 دیگری، یا نه 70% میخوانن، بقیه قضاییه. به هر حال دونوں دیکھا ہاں سارد لہذا عزیزان جائے فکر
اگر ما فکر کنیم که تو این شهر اسلامی شهر که عنوانهای مختلف به این شهر میدن از لحاظ شهر حافظان قرآن بعضی گفتن، اما کاهل نمازی را برید اندازه بکنید و اگر شما فکر کنید که چه تعدادی هستند که روزه ندارند الان، شما توی شهرید بهتر میدانید. بهرحال اگر ما بگیم که 20% روزه نگرفتن، 30 نگرفتن، 10 نگرفتن، هم با زیاده. شهری که باید 100% نماز بخونن، شهر همه شهر مسلمان شیعه هست یا مسلمان سنی، همه اعتقاد به نماز دارن، همه اعتقاد به روزه دارن، همه معتقد به زکات. حالا فرق میکنه، زکات تفاوتایی داره. و اگر من سوال بکنم که توی این شهر چند درصد از کسبه و تجار زکات میدن، چند درصد دیگر نمیدن، و از اطراف زایدان که دامدار و کشاورزان چند درصد پایبند زکات زراعت یعنی عشر هستن و چند درصد زکات اموالشون میدن. و این سوال بنده را چه پاسخی داریم من و شما، چه پاسخی بدیم؟ بهرحال اگر شما بگید 50% زکات مردم ادا میشه، قهران زکات جواهر و مردم زکات اموال و کسب و تجارتشون را میدن، اگر 50% بدن 50 ندن، هم فاجعه عظیمه، فاجعه بزرگه. اگر بگی 70% میدن، 30 نمیده، هم فاجعه بزرگی است. زکات دادن همیشه دغدغه دارم، بنده پریشانم و نگرانم، چرا که ما میخوانیم در قرآن عظیم الشان، در احادیث که کسانی که نماز نخونند چه عذاب گرفتار میشن، و اونایی که زکات ندن به چه عذاب گرفتار میشن، اونایی که روزه نگیرن چه عذاب. و ما سخت نگرانیم که مردم ما به خاطر کوتاهی در عمل فردا گرفتار عذاب بشن. این که ما بگیم الله میبخشه، بله اگر توبه بشه میبخشه الله تعالی، و اگر توبه نکنه انسان و توبه با صدق دل نباشه، یا توبه نکنه توبه زبانی باشه، عذاب داره. مگر اینکه الله مهربانی بکنه، او مهربانی و بخشودن الله به الله، او را هیچ کسی نمیدانه. در حالی که هزاران مسلمان الان در قبر در عذاب گرفتارند، هیچ راه خلاصی ندارند، چرا که الله را ناراض کردن. این مسلمان گناه کرده، معصیت کرده، قتل کرده، و چقدر قتل ها زیاده توی شهر ما، چقدر افراد جوانان توی زندان افتادن. پیغام میدم برای ما که برای ما اعدام آمده، وضعیت ما خرابه. میگه بابا شما آدم کشتی، هر کسی که آدمی بکشه کشته میشه. دوچاری غفلت شدن، کوتاهی کردن، انسان به آسانی کشته میشه توی جامعه ما. و چقدر انسان، چقدر سرقته، چقدر رهزنیه، سرقت چقدر زیاد شده توی شهر ما، در شهرهای دیگر، در منطقه. و این همه گناه، این همه معاصیت، این همه عذاب داره، این همه ناراضگی پروردگاره، این همه گناه مخالف دینند، خلاف دینند. دین اینها را حرام قرار داده و دین اینها را محرمات و منهیات دینند. و چقدر رشوه و ربا است، ربا چقدر زیاد شده است. مردم چشم میبندند و به سمت گناه میرن، و مردم شیطان فریب میده که خدا میبخشه، خدا مهربانه. این حرف شیطانه که وقت انسان نیت گناه را بکنه، وسوسه گناه را بکنه، بگه خدا مهربانه. نه، خدا قهاره، خدا عذاب دردناک داره. توبه بکن بگو خدا مهربانه، نه گناه کن بگو خدا مهربانه. چقدر احتیاط چقدر توی جامعه گسترش پیدا کرده.
اعتیاد ناامنی میاره، اعتیاد بدبخت میکنه انسان که معتاد بشه، ارادهش گرفته میشه، تصمیم نداره، اراده نداره و تمام استعدادهاش را برباد میکشه، از دست میره. چقدر اعتیاد زیاده و چقدر عزیزان مشکلات و گناهان، ناهنجاری ها، فساد زیاد شده، زنا زیاده، انواع گناه زیاده و این گناه ها همه خطرناک. این گناه های این چیزایی که قرآن اینا را حرام قرار داده و گناه مهلکاتن، گناه سنگینن، امروز توی جامعه ما موجودن. چقدر مادران و پدران می نالند از بعضی فرزندان، هستن فرزندان صالح و نیک الحمدلله زیادن، ولی نافرمانی مادر و پدر امروز زیاده. بسیاره مادران و پدران بسیار لایق و شایستان، اما فرزندان قادر مادر و پدر نمیدانند. و چقدر حق مادر و پدر اسلام سنگین قرار داده، بعد از حق خدا و اولین حق در انسان ها مال مادر و پدره. صله رحمی ضربه خورده، خویشاوندی ضربه خورده، قرابت ضربه خورده، همسایگی، همسایه ها. چقدر مشکلات امروز در جامعه اسلامی، گناه موجوده، خلاف موجوده. امروز این محوره های اینترنت که در گذشته نبوده و امروز اینها توی جامعه متاسفانه زیاد شدن. اینترنت الان به وسیله اینترنت و همه چیز در دسترس کسی که موبایل داره، با این موبایل همه چیز در دسترس اوست. امروز دشمنان تلاش میکنن و کوشش میکنن که مسلمانان گرفتار هوای نفسانی کنن، مسلمانان به گناه تاریک کنن و مسلمانان پایشون به گناه بکشن و شبه ایجاد میکنن، شک ایجاد میکنن، علیه دین تبلیغات میکنن و میخواهند که مسلمانان از دین دور باشند. فضاهای مجازی به وجود آمده، گرچه توی فضاهای مجازی منفعت هم موجوده، اما در دسترس همه چیز هست و لحاظا تهمت هست و افترا هست و هیچ کسی در امان از این فضاهای مجازی نیست. و همه این مشکلات که امروز ایجاد شده در بلاد اسلامی خطر تهدید میکنه امروز مسلمانان از این راه میخواست بین ببرن. دیگر نیاز نیست که با بم و موشک حمله کنن، با گلوله حمله بکنن، مسلمان بزنن. مسلمان با بی‌حیایی میزنن، مسلمان با بی‌عفتی میزنن، مسلمان با نشر اعتیاد میزنن، مسلمانان با مشروبات الکلی میزنن، مسلمانان با گناه میزنن، مسلمانان گرفتار هوا و هوس میکنن، مسلمان گرفتار خواهشات نفسانی میشه، مسلمانان به گناه ترغیب میدن و تشویق میکنن و اگه گناه بکنه هیچ اتفاق نمیفته. ولهذا با این صورت خیلی مشکلات درست میشه، خیلی مشکلات در شکل میگیره. ولهذا عزیزان من، سایر حقوق هم اینطور، خواهران زنان امشب هستند در مجلس ما و در مجلس بعد از رمضان کمتر از زنان. نماز جمعه بر زنان فرض نیست ولی زنان میتوانن بیاید شرکت کنن. ولهذا احکام در رابطه با زنان انتظار هست که هم مقدار توصیه و تاکید بشه. حقوق زنان آن حضرت صلی الله علیه وسلم در صحرای عرفات فرمودن یا در موقع دیگری که فرمودن الله من حرج میدانم و گناه میدم قرار میدم حق دو نفر را، حق دو صنف را، بچه های کوچک و یتیم را و زنان را. زنان حقشو باید ادا بشه. مهریه زن حق زنه و زن باید حرمت داشته باشه در خانه. زن شریک زندگیه و در حال حقوقشون رعایت بشه. میراث به اونا تعلق میگیره داده بشه.
در امر ازدواج با اونم مشورت بشه، ازدواج تحمیل نکنم بر زنان. و زن وقتی که خواستگر میآید و زن راضیه و نباید مقاومت انجام بگیره، بالاخره خودش چیزی را که انتخاب میکنه اختیار میکنه او زندگی میکنه. به هر حال با زنان مشورت بشه. و زشت بسیار بده برای زن که خودش بالاخره بره دنبال خواستگار و خودش وارد صحنه بشه که عقدش را با کسی ببنده. و شما این شرایط میبینید، شرایط حساس است. امروز بیدار باشید، مواظب باشید، مواظب دختران و فرزندانتون باشید که جگرگوشه جامعه من شما هستند. مواظب پسران باشید که جامعه آلوده فرزندان من شما آلوده نباشند. گاهی حادثه پیش می آید که به قول بنده خدای گفت که شما دعا کنید که این زمین دهنه باز کنه که من برم تو این زمین و دیگه من نمیتوانم زندگی کنم، دیگه نمیتوانم تو این جامعه سر بلند کنم. و لحظه گفته که او به هر حال همین دخترش به کسی رفته بود و گفت دیگه به این شهر رو اینجا نمیتوانم مگر از اینجا هجرت کنم برم. و این بسیار برای جامعه، برای همه انسان سنگینه، ولی مخصوصا فرهنگی که اینجا است که بالاخره اینجا حیا پر رنگ بوده، غیرت پر رنگ بوده، خیلی سخت میشه. رو این بسیار بیدار باشید، مواظب باشید. و در امر ازدواج از کردم که مشورت با زنان انجام بگیرید و وقتی راضی میشه ازدواج انجام بگیرید. حق حرمت زنان فرمودن در جلو دختران شما با پسرانتون محبت بیشتر نکنید که دل اونها نشکنه. دختر و پسر همه فرزندان من و شما مساوات بکنید در بیان اونها. ساو بین الاولاد فرمودن در بین فرزندان تو مساوات قائل باشید، برابری قائل باشید. و این مسائلی که مورد توجه قرار بگیرند و توصیه من به زربنان همینه که شوهر احترامش زیاده، حرمتش زیاده و حق و حقوق شوهر را رعایت کنند، حرمت شوهر را نگهداری کنند. شوهر هم احترامشان و حق و حقوقش را رعایت کنه و اگر این دور به یک دیگه کوتاهی کنند باید جواب خدا را بدن، باید قبر محاکمه بشن برای حق زنان، باید زنان در حق مردانشون هم شوهرایشون مورد محاکمه قرار بگیرن، حقوق رعایت بشه، حرمت رعایت بشه و اخلاق خیلی مهمه از سرمایه عظیمه که امروز من و شما این سرمایه قرآن داریم و سیره مبارکان حضرت را داریم که همه این ما را به اخلاق نیک، به رفتار نیک، به عادات نیک تشویق میکنه. متاسفانه بسیار افرادان که نشست و برخاستشون با افراد تند و با افراد خشن که در خشونت هستند و از اخلاق اسلامی برخوردار نیستند، از فرهنگ برخوردار نیستند، نشست و برخاست دارند و بالاخره از زدن و از بستن و از برخورد و از این مسائل صحبت میشه تا صحبت از اخلاق نیک میشه، منش نیک، رفتار نیک و لحظه اخلاق باید اسلامی باشه. ببینیم که رحمت للعالمین چه اخلاقی داشتن، چه سیره آن حضرت و اخلاق آن حضرت چه بوده، قرآن چه میگه، حدیث چه میگه. مسلمانان یکی از سرمایه مهمشون اخلاق بوده. دین اسلام به وسیله اخلاق دنیا را گرفته، پیش رفته و دین اسلام با شمشیر دنیا را نگرفته. همه کارشناسان اسلامی در این نقطه اتفاق نظر دارند که اخلاق مسلمانان، رفتار مسلمانان، تقوای مسلمانان دنیا را متأثر قرار داد. ایرانی ها که مشرف به اسلام شدن با شمشیر نه، بلکه با اخلاق مسلمانان، رفتار مسلمانان
و وارستگی مسلمانان دیده متاثر شده. همه مردم دنیا همینطور از این اخلاق متاثر شده. متاسفانه امروز اخلاق در میان مسلمانان خیلی ستفاهه، اخلاق اسلامی و خیلی ضعیفی در میان مسلمان. همینطور که بقیه اعمال ضعیفن، اخلاق همینطور ضعیف شده است. لہذا ما باید اخلاقمون رو اسلامی بکنیم، از سیره آن حضرت صلی الله علیه وسلم تأسی بجوییم و رفتار بکنیم و از سرمایه های عظیم من و شما، فرزندان من و شما، اولادان، تعلیم اولادان، تربیت اولاد خیلی مهمه، خیلی مهمه. دیشب ما سراوان بودیم و 2 نفر حافظ اونجا قرآن خواند، خیلی زیبا خواندن و به هر حال ما دعای خیر کردیم برای پدرانی که فرزندانشون را این گونه تربیت میکنند، فرزندانشون را به حوزه های علمیه میپرستن، به مکاتب میپرستن، عالم ربانی بشن، عالم با خدا بشن، به دانشگاه میپرستن فرزندانشون را، به مدارس دولتی که تخصص کسب بکنن، علم کسب کنن، دانش کسب بکنن. دانش مهمه. جامعه ما خیلی مشکل داره، تحصیل کردگان ما خیلی کمان. مردم همه باید علم یاد بگیرن، دانش یاد بگیرن. بهترین مال شما، ثروت شما اینه که شما برای تربیت فرزندان هزینه کنید. مال نگذارید. اگر مال نگذارید به فرزندان مهم نیست، مال مصرف کنید برای تربیتشون، برای ساختن اخلاقشون، برای قرآن یاد بگیرن، دین یاد بگیرن، دانشگاه درس بخونن و هم متدین و دیندار بشن و هم بتوانن برای جامعه به ذریعه علم خدمت کنن. و فرزندان بهترین سرمایه. فرزندان رها نکنیم، فرزندان نگذاریم که برن. شما شبا اینجا نماز میخوانید و عده توی پارکا ویلن، توی درها و توی خیابانها ویلن. فرزندان برسید به فرزندان دریابید. شما مادران، شما پدران، پدری کنید و مادری کنید نسبت به فرزندان. حرف شما را قبول نمی کنم، ویلشون نکنید. فرزندان به مسجد بیارن. یک دغدغه بزرگی که بنده دارم به عنوان پیش نماز شما، یکی از پیش نمازهای شما همینه که من واقعا دغدغه‌ام زیاد شده، پریشانم که الله این جمعیت در این شهر زندگی میکنه، جمعیت ما بیشتر جوانان و گاهی ما به خاطر همین جوان مورد کار هم هستیم که متاسفانه مصوبه که جناب آقای مهندس حسین زئی اینجا هست و بالاخره یک مصوبه در یکی از کمیسیون‌های مجلس تصویب شده و بالاخره ما به خاطر همین که اینجا زاد و ولد بیشتر هست، لحاظا محروم شدن جوانان ما از استخدام در اون مصوبه و یک امتیازی بوده که دادم به جاهایی که زاد و ولد کمتره و این در تضاد به نظر مقام معظم رهبری با اونچه که الان دولت و نظام میخواهد که زاد و ولد و تولید نسل انجام بگیره. الان اینجا که بیشتره استان سیستان و بلوچستان گفته از فلان استخدام اینا حق ندارد. این تضاد در کشوره، تضاد به نظر صریح مقام رهبری و اینا باید مجلس جلوش را بگیره یا دیگران بگیرن، حق یک ملت را ضایع نکنن که اینجا آقا تولید نسل مثلا درصدش بالاتر. این جوان سرمایه ما، اینا نعمت هم برای کشور، اینا به سر ما جا دارن، ولی این جوان بره علم کسب کنه، دانش کسب کنه، به مسجد بیاید نماز بخونه، در صف نماز گذارن نماز ادا بکنه، بیگانه از مسجد نباشه. کسی که بیگانه از مسجد
بیگانه از الله. کسی که از مسجد دوره از خدا دوره. مسجد خانه خدایه، مسجد خانه الله. برید اونایی که قبرستان سوال کنید، آنانی که به مسجد توفیق نداشتن شما را اگر حرف بزنن شما را نصیحت خواهد کرد که مسجد ویل نکنید. مسجد خانه خدایه، مسجد در مقابل شیطان سنگره. ولهذا همیشه نمازتون به مسجد ادا کنید و مسجد ارتباط باشه. مسجد اگر خالی باشه الله ناراض میشه. مسجد حرمت داره. شما مسجد مهمان خدایی. درود و رحمت و مغفرت فرشتگان بر سر شما میفرستند. نماز با جماعت چندین برابر ثوابش بالاتر، 27 درجه روایت. لحظه مساجد محکم بگیرید، نماز محکم بگیرید. علم و دانش تاکید کردم که همه محکم بگیرن و این آیه که الان تحصیل ویل کردن و افت تحصیلی به وجود آمده، کرونا آمده، مدارس دینی افت تحصیلی مشکلات دارند. مکاتب قرآنی و مدارس آموزش پرورش و دانشگاه همه باید این بچه ها را تشویق کنید، هزینه کنید. ویل کن نباشه که فردا برن علم بخونن، برگردن به مدارس، بچه ها را برگردانید. کسانی که از تحصیل فرار کردن به تحصیل برگردن، برای یاد بگیرن. قرآن باید همه شما یاد بگیرید. قرآن مهمه، قرآن آسانه و قرآن بالاترین سرمایه و کتاب مقدس پروردگاره و همه کلمات و جملات قرآن مال خود رب العالمین، کلام خدا به همین معنا میگه. معجزه است و تا قیامت، تا وقتی که ماندگاره و الله تعالی قرآن آخر مرتفع میکنه و میبره. قرآن یاد بگیرید، دین یاد بگیرید، بیدار باشید. بیداری ملت مهمه، بیداری جامعه مهمه. جامعه باید حق و حقوقش را بدانه، وظیفه‌اش را بدانه، مسئولیتش را بدانه. ملت های بیدار خیلی توی دنیا حرمت دارند و جایگاه دارند و من شما ملت بیدار باشید. وظیفه اسلامی، وظیفه دینی، وظیفه ملی، وظیفه انسانی من را بشناسید. بیدار باشید عزیزان من و دینتون با چنگ و دندان بگیرید و بیدار باشید. و بالاخره دنیایی که تو زندگی میکنید هم مهمه. حق و حقوق مهمن، حقوق حق قانونی، حقوق ها مهمن و بالاخره حق قانونی که قانون داده باید مراعات بشه توی جامعه و مردم حقشون را بخواهند از مسئولان و وظیفه مسئولانی که به حق و حقوق مردم رسیدگی بکنند. ولهذا حیاتی و مهمه. شما توی سانه های دینی حضورتون مهمه، توی سانه های اجتماعی حضورتون مهمه و لحظه زنان، خواهران، مادران و همه فرزندان بیداری مهمه. شما عزیزان همه وظیفه دارید، وظیفه همه شمایه که شما از دین خدا دفاع کنید و حفاظت کنید. امروز این تا صحبت جایی بود و تا عزم ملی در جامعه ما به وجود نیاید و تا اراده ملی نباشه و تا همه دست هم ندن، من دنیای منم نمیتوانیم بسازیم، آخرت هم نمیتوانیم بسازیم. رضایت خدا را بگیریم، هم باید همه با هم کمک کنیم. تا شما اراده نکنید مادران و برادران و سروران، جوانان شما به نماز نمیآید. لذا ما باید جوانان و مردم، البته جوانان
هم خیلی حضور دارن. ما منظور من همونایی که نمیآیند، تنها جوانم نیستن، خیلی آدمان مسنن که به دین اهمیت قائل نیستن، خیلی هستن که مرتکب گناهن. تب ما همه به حمله باشیم، گناه ها جمع نمیشه، فساد ها جمع نمیشه، منکرات جمع نمیشه، گناه روز به روز بیشتر میشه. تنها جماعت تبلیغ را نصرت کنید، ولی کار تنها جماعت تبلیغ نیست، و علما را کمک کنید و تنها کار علما نیست. همه باید بیدار باشید، همه توی صحنه باشید تا مردم را به سمت دین بیارید، تا این مردم خدا را بندگی کنند و الله راضی باشه. رضایت پروردگار با قربانی حاصل میشه، با فداکاری حاصل میشه. و لحظه همه را قرآن مأموریت داره. کنتم خیر امت اخرجت للناس تأمرون بالمعروف و تنهون عن المنکر. شما را همه را چوپان و کشاورز و معلم و دانشگاهی و تمام طیف را مأموریت داده الله تعالی که شما از گناه جلو بگیرید و به نیکی وادار بکنید. ریش سفیدان عزیز مسئولیتش و سنگینه که مردم به دین دلالت کنند، هم به دنیای صالح هم به دین، و از دین هیچ کسی از ما بی تفاوت نباشه. ریش سفیدان مسئولیتش و سنگینه و هم علما سنگینه و همه کسر روشن مسئولیتشون فرهنگیان و دانشگاهیان. توصیه بنده به همه دانشگاهیان عزیز که من تو این مراسم های ما برای اونها دعای خیر میکنه که بیشتر حضور پیدا بکنه. من گمانم همینی که هستن در میانشون و قرآن ارتباط بیشتر پیدا بکنن، قرآن بیشتر مطالعه بکنن و روی قرآن کار کنن و دین نزدیک باشن. و لحاظا این تاثیر میگذاره توی جامعه ما و حضور دانشگاهیان در نماز ها و در مساجد انشاءالله رحمت خدا را بر اونها مزید میکنه و این مشکلات کاهش پیدا میکنه و انشاءالله بیشتر علم و دانش بیشتر رشد پیدا میکنه و ترقی میکنه. و لحاظا همه ما باید رسمان الهی که قرآن محکم بگیرید، همه ما به دامان محمد رسول الله محکم بگیریم و سنت و سیره را محکم بگیریم. الله به من شما توفیق عنایت کنه و من شما را موفق بدارد و درود ختم کنه. توصیه بنده اینه که در وقت باقی مانده و برای همیشه این مدارس دینی که مراکز خدمت برای قرآن و دین همیشه شما مورد حمایت قرار بدید و همه مدارس کمک کنید و دارالعلوم زاهدان که مدرسه مرکزی شمایه و یک مرکز علمی جهانی هست. درخواست من همینه که شما حد اکثر حمایتتون را از مدرسه مالی بکنید و به هر حال در شرایط حاضر خیلی فشار هست. مسجد انشالله هم در حال تکمیله ولی هنوز هزینه داره و انشالله هر چه زودتر مسجد از داخل جمع بکنیم و نمای بیرونیش را هم کار بکنیم و شما درخواست داریم که انشالله توجه را داشته باشید و توصیه بندانه سبب افته و هم به دین ضربه میزنه هم به دنیا ضربه میزنه و از اختلافات دوری میشه و الان توی شرایط خدای نکرده و یک جدایی پیدا شده توی جامعه، هم انسجام ضربه خورده و او همبستگی و همدلی خیلی کم شده است و تاکید میکنم به همدلی، همبستگی، محبت، رفت و آمد و اینها را باید خویشاوندان داشته باشند. همه چیز دنیا نیست که تمام وقتمون را ما به مسئله های کاری و میگه گرفتاریم و بسیاری اسخایی میکنن که نمیرسیم و اشتباهه.
رفت و محبت و رفت و آمد پیدا میشه و ملاقات پیدا میشه. حرمت بگذارید به خویشاوندان، به همسایگان، به دوستان، و لحاظا ارتباطی باشه و اختلاف از درمیان جمع ما بره. توی بسیار دلها نفرت موجوده نسبت به یک دیگر، کینه موجوده، ناراضگی از دلتون دور کنید که در شب قدر هم فرمودن کسی که کینه توی دلش بخشیده نمیشه. الله من شما را معاف کنه و دلهای من نفرتها را دور کنه. و حضرت توصیه کردن و فرموده این سنت من است که شما صبح کنید در حالی که در دلتون نسبت به هیچ کسی بغض داشته نباشید، و فرموده سنت منه و هر کسی که به سنت من اتباع کنه با من در بهشت برابر میشه. الله من شما را توفیق بده که سنت اتباع کنه. اختلاف را بردارید، اختلاف نباشه، گذشت نباشه، اختلاف حل نمیشه، گذشت نشان بدید. و این رمضان در حال پایانه و این رحمت خدا در اثر ما میرود. و عزیزان من شما معلوم نیست که وضعیت من یک اعلامی بکنم و بعد حرف آخرم را بزنم، و اینه که به هر حال رویت هلال فردا شب رویت هلاله و روزه من شما فردا 29 میشن، ولی 29 هم ماه تکمیل و کامل. ماه گاه 29 گاه 30 روز هست. اگر 30 باشه هم درسته، 29 هم باشه تکمیل روزه. و انشالله فردا شب امید هست که ما رویت بشه. محاسبه نشان میده که ما بلنده. امشب هم در بلاد اسلامی تعالی که ما با برنامه عید نشده، رویت نشده، فقط افغانستان ظاهرا رویت شده. ما ظاهرا هیچ جای رویت نشده و لحاظا اونچه که اخبار ما هست، اونایی که روزه گرفتن جلوتر فردا هم روزه میگیرن، یعنی اون مال اونا میشه 30 روز. و در جهان اسلام امید است که عید همه جای که میشه. این خیلی چیزی که ما رویش حساب میکنیم همینه که در کل جهان اسلام یک عید متحد داشته باشیم. و انشاءالله برکت خدا، رحمت خدا و فضل الهی هست. و نماز عید هم انشاءالله فردا البته ما باید را ببینید انشاءالله، و بعد از نماز مغرب ما باقی میمانه توی افق، و بعد از نماز مغرب عزیزان میتوانند بعد از اینکه فرضا را بخونم به من نگاه کنم. اگر علنی بشه که همه ببینند و الا باید افرادی که میبینند حتما اطلاع بدن، مراجعه بکنن که ما را دیدن. اصل قانونش همینه. و نماز انشاءالله از 7:30 تا 8 برگزار میشه، یعنی آخری مهلتش 8. ما ببینیم که جمعیت برسه نماز میخوانیم، 8 برسه، کسی نرسه نماز انشاءالله برگزار میشه. ساعت 8 نماز برگزار میشه. و روز عید همه یک عید فطر کمک جمعوری عمومی هست برای حوزه، هر سال جمع میکنید و پول نقد سعی کنید که با خودتون بیارید، چرا که ممکنه اینترنت قطع باشه و اونجا اینترنت کار نکنه، کارتخانه کار نکنند. روی این انشاءالله توصیه میشه که با دست پر بیایید. و به هر حال انشاءالله عمل باقی دعاها هستن و انشاءالله چشم. و من از بنده به جای تشکر از بعضی زحمت‌های کشیده شده، بهتره که همه را در دعای خیر یاد کنم. و به هر حال امشب آخرین شب ماه رمضان هست و خیلی ها از انسان‌های شایسته و لایق در جمع من شما در رمضان‌های گذشته بودند. و چقدر علما و چقدر ریشسفیدان و معتمدین، تحصیل کردگان و انسان‌های نخبه از دست ما رفتن. چقدر انسان‌های وجیه و ابرومند
چقدر زنان، مادران، خواهران، چقدر سروران و برادران. دنیا نافایداره عزیزان. ما که این دغدغه را مطرح میکنیم برای آنه که میترسیم که با دست خالی به برگه الله نریم. این زندگی را قدر بدانیم. فرصت این زندگی برای من و شما و تلاش کنیم و کوشش کنیم من و شما که با خودمون عمل به برگه الله تعالی ببریم و دین خدا استقامت کنید، دین خدا را محکم بگیرید و نسبت به دین بی تفاوت نباشید، نسبت به دین سرد نباشه وضعیت دینی شما. دینتون به گرمی بگیرید و دلگرمی و جوانانا این پیام بندازی جمعیدم که همه جوانان نماز بخونید و به مسجد بیایید و این برای شما شرف هست و دنبال کارها و شغلهای کاذب رفتن فایده ندارید. دنبال کار درست برید. شغل برای خودتون باید به جوانان توصیه میکنم که حرفه یاد بگیرن، فن یاد بگیرن، کار یاد بگیرن، هنر یاد بگیرن و در حال برن دنبال شغلهای صحیح. و ما برای جوانان باید دعای خیر کنیم انشاءالله و دلسوزی داشته باشیم برای جوانانمون. و در حال امشب شب 29 از کجا معلوم که امشب شب قدر باشه و الله ثواب 1000 ماه را عنایت کنه و رحمت الله تعالی امشب اطراف مجلس ما فرشتگان گرفته باشد همانطور که وعده در حدیث آمده است. و لحاظا امشب دعایتون مستقیم به دربار خدا بره، دعا شنیده بشه، گناه عفو بشه و چه سودای بزرگی خواهد بود که ما از این مجلس بلند بشیم در حالی که فرشتگان بگم برید همه گناه شما مورد عفو قرار گرفت. و چه سودای بزرگی است که ما از گناه پاک بشیم، گردنهای ما از آتش جهنم آزاد بشن و جنت برای ما نوشته باشه. این از رحمت الله تعالی بعید نیست. از رحمت خدا ما امیدواریم که امشب نگاه رحمتش متوجه ما باشه و نظر لطفش شامل حال ما باشه و دعا و حاضری به برگه الله مقبول باشه و ما از افشدگان رمضان و از مقبولین در ماه رمضان باشیم. از پروردگار امیدواریم الله درهای رحمتش را بر ما امشب باز بکنه و به دعای ما پاسخ بده و ما محروم نباشیم در دعای پروردگار و در ندای خدا. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين. لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله رب العرش العظيم، لا إله إلا الله رب السماوات والرب الأرض رب العرش الكريم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت وهو على كل شيء قدير. ای خدا و ای پروردگار عظیم، با چه زبانه
تو را ثنا بگیم و با چه زبانی تعریف تو را بکنیم. ای خدا که برتر و بالاتر و بزرگتر هستی از آنچه که ما با او تو را یاد بکنیم. شایسته تری از اون تعریف های ما و از ثناها و صفت های ما تو برتری پروردگار و تو بزرگتری. ای خدا در عقل ما نمی گنجی، صفات تو در عقل ما نمی گنجن، به آخر صفات تو عقل ما نمی رسید. چقدر عظیمی، چقدر بزرگی، سبحانه ما اعظم شانه و جل مجده و برهانه. یا اللہ پاکی تو چه اندازه زیاد و بزرگی، عظمت تو یا اللہ مجد تو و الہ العالمین، دلائل عظمت تو چه اندازه بزرگن. ما عاجزیم و جهانیت درمان داد. پاکان و انبیاء گفتن فرمودن که ما نمی توانی آنطور که تو خودت را صفت کردی و معرفی کردی و تعریف کردی، ما نمی توانیم تو را تعریف کنیم. ای خدا وقت پاکان عاجزن، ما از کجا می توانیم؟ یا اللہ ما در ماندگی و عاجزی خودمون را به بارگاه تو عرضه می کنیم. ای پروردگارا، ای خدای عظیم، ای خدای بزرگ که همه جهانیان تو را تسبیح میگن، تو را نیایش میکنند و تصرف‌گزاری میکنند و از هیبت تو و از خوف تو بزرگی تو حیرانند. یا رب درخواست داری بهترین درود و صلات و سلام را امشب از این مجلس ما، امشب شب مجلس 29 آخری شب و آخری جمع ما در ماه رمضان، یا رب از این مجلس بهترین هدیه ما و سوغات ما و یا رب تحفه ما، یا رب ادای احترام ما که درود و صلات و سلام و برکت باشه از جانب ما به رحمت للعالمین برسد. ای پروردگارا، این بنده مقبول و مقرب، این خلیل و حبیب تو بر ما حق سنگینه. برای ما شمال نشست و گریه کرد، برای ما توی غارهای تاریک به سر برد و نشست و برای نجات ما فکر کرد. یا رب بهترین درود و بهترین صلات و بهترین سلام به اندازه عدد مخلوقاتت، به اندازه مداد کلماتت یا الله برسا. انقدر درود نازل کن که رحمت للعالمین شاد بشه، خوشنود بشه و تو راضی بشی بر خلفای راشدین و بر صحابه کرام و بر اهل بیت اعظام و بر همه اله العالمین، انبیاء و اولیاء و صلحات. از محفل ما درود و صلات و سلام نازل فرما یا رب العالمین. ای خدای کریم، بندگان تو همه به امید رحمت آمدن، به امید اجابت آمدن، به امید
या रब तवज्जो है तो व नजर लुत्फ है तो उम्मीद करामत आमदाद या रब उम्मीद आवर्दी पे भर गए तो ना उम्मीद मुल्ला गर्दान در محفل امشب و مجلس امشب یا رب تو آوردی به بارگاه تو همه دل توبانیت کنید و پشیمانی بر گناه و تقصیرات و خطاها چه کسی هستی که تقصیر نداره گناه نداره همه مقصران همه مقصرین همه گناهگارین یا رب برگاه تو یا رب برگاه تو پشیمانی آوردیم ندا یا الله یا رب در رحمتت را بر ما بخشو به اجابت بیا به قبولیت دعا خواستهای باقیه یا رب درهای رحمتت را باز کرمت را لطفت را باز کنو یا رب امشب مرا شستشو کن یا الله قلب و قالب را شستشو همه گناه زندگی ما را یا رب بشو و یا رب گناه ما را پاک بگردان ای پروردگارا چقدر تو کریمی و مهربانی چه صفات نورانی و زیبا در قرآن ذکر کردی تو خودت را غفار گفتی یا الله به کثرت بدبخشنده تو یا الله غفوری تو ارحم الراحمینی تو رحمتت و کرمت از مادر و پدر ما بر ما بیشتره بر انسان ها بیشتره و تو لطف نظر لطفت بسیار وسیع از هر کسی بیشتره یا رب درهای رحمت را بر ما بخشا و ما را نامید نکن یا رب ما اله العالمین درخواست داریم امشب که این شب آزادی گردن از آتش جهنم گردنهای ما را از آتش جهنم آزاد یا الله از عذاب جهنم و عذاب قبر و عذاب و آفتهای دنیا برای ما نجات را بنویس و برای الله نجات عنایت کن ای خدای مهربان یا حی یا قیوم یا ذا الجلال والاکرام یا اکرم الاکرمین و یا ارحم الراحمین مرا از عذاب دنیا و آخرت و از عذاب جهنم نجات عنایت فرما یا الله جهنم به ما نشان نده یا الله جهنم نبینی و یا الله عذاب قبر نبینیم یا الله عذاب تو در دنیا و آخرت نبینیم و ما را گرفتار قارت نکن ما را گرفتار غضب و خشمت نکن ما را حفاظت کن یا رب از عذابت از قارت یا رب برای من جنت فردوس را بنویس یا الله یا رب این ما عذاب درهای جهنم بسته و درهای بهشت بازه یا الله هست دروازه بهشت بازه در رحمت بازه یا الله ما را به رحمتت برسان ما را به بهشت برسان یا الله جنت فردوس از ذات یگانات میخواهیم همه را جنت نصیب فرما یا الله یا رب این ماه رحمت بود یا الله
مولوی دانیم که وضعیت ما چه شده لا همه چیز از ما مخفی پروردگارا یا الله ما نمیدانیم که در میان ما مقبولی چه کسانند و مردودی چه کسانند یا الله درخواست داریم که ما را از مقبولین ماه رمضان بگردان یا الله ما را در اثر عمل کرد و کوتاهی مردود نکرد یا الله مردودی سخته یا الله کسی که از درگاه تو رد میشه سخت مرا رد نگردن من درگاه خدا درخواست داریم از ذات یگانه که ثواب ماه رمضان را ثواب روزه را ثواب تلاوت و ذکر را ثواب شب قدر را نصیب ما یا رب چه معامله عجیبی خواهد بود چه معامله بزرگی که امشب ما با عفوت بردیم یا الله امشب ما رب العالمین با بهشت وعده بهشت و نوشته بهشت برای ما اله ما برگردی چه معامله خوب بزرگی خواهد بود که رضایت تو را گرفته باش و تو از ما خوشنود باش و تو از ما راضی باشی یا رب رضایتت را نصیب ما یا الله ما را گرفتاره یا الله فتنه ها نگر یا الله ما را گرفتاره و اله العالمین فتنه های ظاهر و باطن نگردان مرا گرفتار محبت زندگی نکن مرا گرفتار محبت دنیا نگردان یا الله مرا بساز از درون و قلب و از قالب و بدن مرا بساز و مرا پای بند دین اسلام بگردان مرا مسلمان برحق بگردان مسلمان واقعی بگردان مسلمان نمونه بگردان فکرهای مرا اسلامی کن و عمل کرد مرا اسلامی کن و مرا وفادار نسبت به دین اسلام بگردان و مرا پایبند دینت بگردان یا رب یا الله نظر لطفت را شامل حال ما یا رب دریا مارا یا الله مارا دریا یا الله غیر از در تو دیگه درمی نداری غیر از امید تو دیگه امیدی نیست ناامیدی نکن یا رب یا دریاب جوانان مارا یا الله جوانان ما را هدایت کن نوجوانان ما را اطفال ما را یا الله زنان جامعه ما را دریا یا الله زنانا یا الله صالح و نیک بگردان هدایت بده یا الله برای صحیح راه درست همه ما را هدایت بده یا الله طبقات و اقشار مختلف ما را دانشگاهیان و دانشجویان ما را معلمان و فرهنگیان ما را یا الله کسب و تجار و معتقدین و ریسفیدان و علماء و طلاب تمام طیفهای جامعه ما را در بیاب و هدایت بده یا الله هدایتت را برای همه مسلمانان عام کن رحمتت را مغفرتت را برای همه عام بگردان یا الله یا رب همه مسلمانان هدایت بده یا الله مسئولین ما را هم هدایت عنایت فرما و توفیق خدمت برای مردم هدایت فرما یا الله عاقبت ما را بخیر کن یا رب رمضان مقبول داشته باشی رمضان مبرور و شفاعت قرآن و شفاعت رمضان نصیب ما بگرد یا رب العزات که بسویت تو میایی یا الله همه این رمضانایی که گذشته
वाई रमजान हो रमजान आई दीगरी के नसीब मामीशे मारा पर हो रमजान हो शब कद्र मकबूल बरिया या अल्लाह कबूल में फरमा, या रब इजाबत फरमा, या अल्लाह तमाम मरीजाना शफा दे, तमाम भी औलादाना औलाद साले नायत फरमा, तमाम जिंदानी आ रहा या अल्लाह तोबो आजादी नायत फरमा, उनाए के हक मर्दम सरशोना या अल्लाह बरे उन्हा रजायत मर्दम फराहम बेशे व या अल्लाह हमें महारा आकबत बखैर बगरदान या अल्लाह इस्तिकामत पर शरीयत हो इस्तिकामत पर दीन नसीब में फरमा, या अल्लाह हमें हाफिजाना के कुरान तिलावत कर दर रमजान या अल्लाह हिदायत इनायत फरमा, वह हाफिजाना या अल्लाह तौफीक में दे के कुरान हमेशा दाश्त बाशा व मुवफ़्फ़क़ शो बेदार दर जिंदगी व जज़ाए खैर शो इनायत फरमा, हमें मोतकिफीन या अल्लाह एतिकाफ शो मकबूल बेदार व या अल्लाह दुआ है शो बेदार हक्माम कबूल को व या अल्लाह जज़ाए खैर शो इनायत फरमा कि इस सुन्नत किफ़ाई अंजाम दादा जमी कसाने के तरी रमजान खुमक कर दबा मसाकिन फुकरा मदारिस दीनी मसाजिद बिराह खैर खुमक कर दन इफ्तारी दादा ज़कात दादा खैरात दादा या अल्लाह मकबूल बिदार कबूल में फरमा व बकिया तौफीक में देखे इलाहुल आलमीन दर्राह तो मेरा साथ या अल्लाह या रब मालदारान मारा वाखियार तौफीक में ज़कात अदा होना व या अल्लाह फैसले खैर में फरमा कसाने के या अल्लाह बराए जाए करार दारान के बराए अदाय नमाज मुश्किलात दारान यारा बराए उन्हा मुश्किल रहल में फरमा कसाने के जहाज तक अमनियत न दारा या अल्लाह बराए उन्हा अमनियत का फराहम या अल्लाह हम मुसलमान हम अहल दीन हर जहास्ता या अल्लाह खुमा किशों पे फरमा हिदायत में दे मुसलमान या अल्लाह हमें मुसलमान हिदायत में दे मुसलमान बे इस्लाम बरगर्दान बे मोहम्मदुर रसूलुल्लाह बरगर्दान व या अल्लाह बशरियत हिदायत में दे इंसानियत हिदायत में दे व इंसानियत रतु दुनिया हाकिम कुन व इस्लामियत दर दुनिया अल्लाह कुदरत गलबा इनायत फरमा या रब जमीअत के रहमतुल लिल आलमीन दरी शबा दर जिंदगी खुद अस खैरात सवाल कर दे वो बंदगान मकबूल दरखास्त दारी वजान चीज़ी के अल हजरत व अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम पनाह वरदार मा पनाह दमीश में तो परवरदिगारा या रब पसिंजर से बदस्त दामन पुर व बअमल मकबूल बअफ़्व कामिल और रहमत कामिल या अल्लाह बरखास्त जलसे माबिशे वाक़िबत मन बखैर बिशे या अल्लाह बाद अज़ रमज़ान शैतान असरिमा मुसल्लत न करो नफ्सा हमारा तौफीक में दे बर मसीर तक़वा हरकत करे बाला तरी सरमाये रोज़े तक़वास व या अल्लाह सरमाये तक़वारा खुदा तरसीरा व सरमाये परहेज़गारी नसीब मा बेगर्दन आक़िबत हमारा बखैर कौन मदारिस दीनी रुश्द तरक्की जमाता तबलीगी रुश्द तरक्की नायत को जमी कसाने बरे दीन तो खिदमत में कोना या अल्लाह नुसरत शोन फरमा कुमत फरमा दानिशगाह कश्वर व आमोज़िश व तालीम कश्वर रहे अल्लाह तरक्की नायत फरमा या अल्लाह तहरीम कहा तो हमें मुश्किलात रास्ते बंदा आयंदे रोशन आयंदे नूरानी आयंदे राहत की शुरू में भी हवर बारान रहमत बार बार नाजिल कौन कहता मर हमेशा पायान में दे कहते रोजी कहते तकवा कहते अमल कहते आए जाहिरी मानवीर में पाया मेरे साथ इस शहर बार रहमत आती अल्लाह फराबगी व रहमत पर जिंदा मुर्दा नाजिल में फरमा या अल्लाह हमत गुज़श्तगाना बरी के रहमत को खुसूसन
हज़रत मौलाना अब्दुल अजीज अल्लामा मौलाना अब्दुल अजीज रहमहुल्लाह व फर्जंद गिरामी अशरा दर बेहतरीन रहमत जाए इनायत फरमा। या अल्लाह ये उलमाए खूब रमाज दस्त दादीम चंद नफर असातिज़े सरशनास हौज़े व उलमाए शार रफ्तार वरिस्तफीदान बसियार खूब उलामदार के दरिजा हमेशा दरी सफ़ाए अव्वल नमाज में खानदान हमें इन्हा रफ्तार मिदार आखिरत। या अल्लाह बेहतरीन रहमत बर कब्रिस्तान माँ बर वालिदैन माँ बर उलमाओ बुजुर्गानो मोतमिदीनो खूबान माँ नाज़िल बफरमा। व या अल्लाह इमशब रहमत हुई जय बर कब्रिस्तान नाज़िल बफरमा। हमें अजीजाना या अल्लाह मग़फ़िरत को तमाम कब्रिस्तान उस्तान माँ किश्वर माँ कब्रिस्तान मुस्लिमीन मुस्लिमीन व मुस्लिमात आदत था इमरोज कसानी के रफ्ताज दुनिया बद ईमान हमारा गरी के रहमत को बदर जवार रहमत है को जाए हमारा या अल्लाह हिदायत हमारे मुस्लिमीन व मुस्लिमात मोमिनीन व मोमिनात फिर जवार मग़फ़िरत। या अल्लाह हमारा तौफीक में दे के बाद जानो बच्चे कूचे को बुजुर्ग थोड़ा बंदगी कुनी हमारा तौफीक में दे कि बड़े दीन तो खिदमत कुनी कुरान खिदमत कुरान नसीब माँ बेगरदा खिदमत दीन हमारा तौफीक में दे कि बाद तमाम वजूद थोड़ा बंदगी वो कुनी वास दीन है मुहाफ़िज़त कुनी वाक़िबत हमारा बखैर फरमा। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना जमी कसारी की दरख्वास्त दुआ करना हाजत है उन्हें बला वर्द कौन मुश्किलात उन्हें हल बकौन वाक़िबत हमारे हमारा बखैर कौन। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। दुआ को